سلام، من حسام هستم و امروز قراره که گوشی نوکیا 54 رو با هم جعبه گوشایی بکنیم. هیچ وقت سیستم نامگذاری نوکیا رو درک نکردم، چرا باید اینجوری باشه 34 54 و غیره 72. اون رو با رقبای همرده خودش مقایسه میکنیم. قیمت این گوشی 4,900,000 تومانه. میشه اون رو با پوکو M3 مقایسه کرد، میشه با سامسونگ گلکسی A20s مقایسه کرد، میشه اون رو با ردمی نوت 9T مقایسه کرد که همه اینایی که بهتون گفتم توی رده قیمتی هست. از دیزاین شروع میکنم. یه ذره حالت پریمیوم تری به خودش گرفته، مخصوصا اگر اون رو با ورژن قبلی که خودم اون گوشی رو آنباکس کردم نوکیا 34 مقایسهش میکنید، قشنگ حس پریمیوم بودن بهتون دست میده. درسته که از پلاستیک ساخته شده، هم فریم و هم پشت گوشی، اما حالت براق داره و اون حس گوشی ارزون قیمت رو بهتون نمیده. 180 گرم وزنشه. ماژول دوربین رو داریم که به شکل دایره پشت گوشی قرار گرفته و پایین اون سنسور اثر انگشت رو داریم. خیلی حالت زیبایی داره. دو رنگ داسک و پولار نایت رو داره که اینی که الان اینجا دست منی که به آبی خیلی سیر نزدیکه پولار نایته. و خود برندینگ نوکیا رو میبینیم که این پشت گوشی قرار گرفته. اثر انگشت خیلی راحت روش قرار میگیره، اما خب خوشبختانه یک کاور پلاستیکی همراه باش عرضه شده که اگه دوست داشتید میتونید اون رو استفاده بکنید. سمت راست گوشی دکمه پاور باتن و دکمه کم و زیاد کردن صدا رو داریم و سمت چپ هم یه درگاه برای قرار گرفتن 2 تا سیم کارت به همراه یه مموری میکرو SD که به صورت جداگونه جایگاه دارن. یه نکته‌ای که وجود داره اینه که سمت چپ گوشی دکمه اختصاصی برای گوگل اسیستنت در نظر گرفته شده که وجود اون هم به نظر من فوق‌العاده بی‌معنیه. میتونید اون رو دیسیبل بکنید اما ریمپبل نیست، یعنی نمیتونید یه در واقع دستور دیگر رو با زدن اون دکمه از گوشی انتظار داشته باشید. بالای گوشی هم جک 3.5 میلیمتری رو داریم و پایین گوشی هم USB Type C قرار گرفته که این پورت داره خیلی محبوب میشه و دیگه داریم کم کم با پورت میکرو USB کلاً خدافظی میکنیم، با احترام به همه اونایی که گوشیشون همچنان پورتش میکرو USB. یه اسپیکر مونو هم پایین گوشی در نظر گرفته شده. خب میرسم به عملکرد این گوشی. چیپست اسنپدراگون 662 برامون در نظر گرفته شده، دقیقاً همون چیپستی که توی گوشی پوکو M3 ما داریم و خب با اون گوشی کار کردم. یه مقدار کند بود ولی اون کندی رو توی این گوشی نمیبینیم. توی نوکیا 54 این کندی رو احساس نمی‌کنید به خاطر اینکه از اندروید استاک یا اندروید خام استفاده شده و یه مقدار حس روونتری رو میده. جی پی یو هم آدرنو 610 بنابراین میتونید به راحتی گیم ها رو روی ستینگ مدیوم باهاش بازی بکنید. یه مقدار گرم میکنم، اونقدر نیست که اذیتتون بکنه. این نکته که در مورد این گوشی وجود داره اینه که میتونید اون رو با 4 یا 6 گیگابایت رم و 64 یا 128 گیگابایت حافظه خریداری بکنید که خب پیشنهاد من اینه که اون مدلی رو انتخاب بکنید که رم بالاتر و حافظه ذخیره‌سازی بالاتر رو داره. باتریش 4000 میلی آمپر ساعت و قشنگ یه روز رو دووم میاره. مخصوصا برمیگردم دوباره به همون اندروید استاک که این پلتفرم اندروید وانی که همراه با این گوشی عرضه میشه، بنابراین خیالتون رو از بابت یک روز شارژ دهی راحت میکنه. اما اونور ماجرا پوکو M3 رو داریم که باتری 6000 میلی آمپر ساعتی داره و قشنگ قورت میده این گوشی رو از بابت اون ذخیره انرژی و اون مقدار مدتی که میتونید با گوشی کار بکنید. ما هیچ اپلیکیشنی از نوکیا رو نمیبینیم. خیلی حس این رو میده که انگار گوشی گوگله، گوگل 3 و 4 یا مثلا گوگل 5 و 6. یه دکمه اختصاصی هم که اینجا گذاشتن برای خودشون دیگه، میگم انگار که گوگل گوشیای اقتصادی داره میده بیرون. خب توی جعبه ما شارژر رو داریم، شارژر 10 واتی. خب خیلی سرعتش پایینه. انتظار داریم حداقل یه شارژر 15 واتی توی جعبه باشه. شارژر پوکو 18 واته، بنابراین خب سرعت شارژش یه مقدار پایین‌تره و چیزی حدود 2 ساعت و ربع طول میکشه که گوشی از 0 تا 100% شارژ بشه. میرسم به صفحه نمایش 6.14 اینچی اون که خب دوربین سلفی به صورت پانچول اینور بالا سمت چپ قرار گرفته. یه دوربین 16 مگاپیکسلی که قرار بعدتر بهش بپردازم. برمیگردم به صفحه نمایش و رزولوشن HD اون که مقدار ناامید کننده است. من قبلتر گوشی G Plus X10 رو جعبه گوشایی کردم. میتونم بهتون بگم که وقتی این دو تا گوشی رو من مقایسه میکنیم G Plus X10 یه مقدار شفافتره، اصلا تراکم پیکسلی بالاتری داره، 290 در مقایسه با 269 PPI که توی گوشی نوکیا 54 شاهد اون هستیم. این نکته دیگه که در مورد این گوشی وجود داره اینه که 400 نیت روشنایی اونه و خیلی نباید انتظار بالایی از این گوشی در مقابل نور خورشید داشته باشید که بتونید به راحتی باهاش
کار بکنید و همه چی خیلی شفاف دیده بشه. بالاخره یه صفحه نمایش IPS LCD که خیلی به راحتی نمیتونید از زاویه‌های کناری ببینید که روی صفحه نمایش چه اطلاعاتی وجود داره. بپردازیم به دوربین‌های این گوشی. سیستم 4گانه برای اون در نظر گرفته شده. یه دوربین اصلی 48 مگاپیکسلی، دوربین اولترا واید 5 مگاپیکسلی و دو تا دوربین 2 مگاپیکسلی برای ماکرو و تشخیص عمق. دوربین اصلی دوربین نسبتا خوبیه که توی نور روز میتونید عکسای خوبی رو باهاش ثبت بکنید. یه نکته منفی راجبش وجود داره و اون این که یه مقدار اوور شارپنینگ داره یا هایلایت ها رو خیلی روشن میکنه. قشنگ وقتی این گوشی رو با گوشی سامسونگ مشخصا A20s مقایسه میکنید میبینید که شارپنس خیلی زیادی متوجه عکس هاست. من این دو تا رو مقایسه کردم، به عینه این موضوع رو دیدم و همچنان میگم توی نور روز میشه عکسای خوبی رو باهاش ثبت کرد. دوربین بعدی دوربین اولترا واید 5 مگاپیکسلیه که خب خیلی نباید ازش انتظار داشته باشید. عکس‌ها یه مقدار واشت اوت، یه مقدار رنگ‌ها اغنای خیلی پایین‌تری دارن، رزولوشنش هم که خب خیلی پایینه. در همین حد که زاویه دیگه‌ای رو بهتون بده میتونه کارتون رو راه بندازه. اون دو تا دوربین دیگه هم که تکلیفشون مشخصه، یه دوربین ماکرو برای اینکه بتونید به سوژه‌ها نزدیک بشید و عکاسی بکنید که خیلی کارهای خاصی نداره. این نکته خیلی مثبت راجع به این گوشی رابط کاربری عکاسی اونه که خیلی خوب و راحته و به راحتی شما میتونید بین دوربین ها سویچ بکنید، عکاسی بکنید، مودهای مختلف رو تغییر بدید. نایت مود رو میتونید باش تست بکنید. اون تستی که من داشتم قشنگ تغییر رو میتونید احساس بکنید وقتی که روی نایت مود عکاسی میکنید. اینا هم خب از نقاط مثبتیه که راجع به این گوشی وجود داره. یه نکته دیگه راجع به تصویربرداری اونه که اصلا چنگی به دل نمیزنه. نمیدونم چرا انقدر کیفیت پایینی رو ارائه میده. یه حالت سینما مود هم براش در نظر گرفتن که اونجا میتونید رنگ‌های مختلف رو به تصویرتون اضافه بکنید. میتونید اسپکت ریشیو سینمایی تصویر برداری بکنید. خوشبختانه با 24 فریم بر ثانیه و 50 مگابیت پر سکند میتونید این کار رو انجام بدید. اما همچنان میگم کیفیتش خیلی معمولیه، با اینکه یه سری امکانات به شما میده که مثلا وایت بالانس رو تغییر بدید، اما همش به نظر فیک میرسه. اون حس کار کردن با یه گوشی و دوربین حرفه‌ای مخصوصا از بعد تصویربرداری رو بهتون نمیده. اما برای عکاسی نه، میشه روش حساب کرد، عکسای خوبی رو باهاش ثبت کرد. در مورد داینامیک رنج باید بهتون بگم که خیلی نباید انتظاری گوشی با داینامیک رنج بالا رو داشته باشید. قشنگ وقتی که روی نقطه اکسپوز میکنید، مثلا روی ساختمون، ممکنه که اون آسمون و ابر پشتش اوور اکسپوز بشه، یعنی خیلی روشن بیفته، یا برعکس وقتی که نورسنجیتون روی اون ابرها ست میکنید قشنگ انگار که عکس سیلوئت اون ساختمونا همشون سیاه میافتن. از بابت عکاسی باید این نکات رو در نظر بگیرید. خب این گوشی به درد کیا میخوره؟ اگر به دنبال خرید گوشی هستید که چند سال آپدیت بیاد براش به خاطر اون پلتفرم اندروید، خب این گوشی واقعا گزینه خوب میتونه براتون باشه. تا 2 سال تضمین داده گوگل که آپدیت ها رو بهش میده، یعنی الان که اندروید 10 روش نصبه، اندروید 11 و احتمالاً اگر اسمش 12 باشه 12 هم قراره که بیاد روش. به درد کسایی میخوره که باتری براشون مهمه، چون مصرف باتری این گوشی خیلی پایینه، بنابراین خیلی راحت میتونید 1 روز باهاش کار بکنید. و نکته سومی که ممکنه شما رو ترغیب بکنه به خریدن این گوشی همون اندروید استاکی که خب خیلی تجربه نرم و روونی رو از کار کردن با اپلیکیشن های مختلف بهتون میده. به درد کیا نمیخوره این گوشی؟ به درد کسایی که پاور یوزرن، خیلی اپلیکیشن های زیاد و سنگین رو نصب میکنن، انتظاراتشون بالاست. خب نه، نوکیا 54 به دردشون نمیخوره. یا به درد کسایی که از دوربین انتظار خیلی بالایی رو دارن، مخصوصا توی بخش تصویربرداری، پیشنهاد نمیکنم که برن سمت این گوشی. یا اونایی که حتی صفحه نمایش براشون مهمه اما دیزاین بسیار زیبایی رو داره و میگم اون 2 تا رنگی که باش عرضه شده هر دو رنگ‌های بسیار زیبایی هستن. سنسور اثر انگشتی هم که این پشت در نظر گرفته شده خیلی سرعت بالایی نداره، خیلی معمولی در حد گوشی اقتصادی که خب انتظار بالایی هم ازش نداریم. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا می‌کنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. نظر شما در مورد گوشی‌های اقتصادی مخصوصا نوکیا، پوکو M3 یا شیائومی چیه؟ شما کدومی که از اون رو انتخاب می‌کنید بهم بگید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت می‌ذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.